چیزی ترافیک باید 503 جنبه ها نارون اندستن تلویزیون اندستن اوزامو خرابه پیمان حالا امروز یا صبح بدون آشپز یکی یا کارمونم نکنه یا یه ماه هم کمکم کنه اده نه بیشتر 2 ماه خوبه بیا خون رای میزنی 3 شیشم فکرم 50 یا 6 به نظرم با من نخوبه نمیشه میگن نفرات آخر پژمان خوبه سرخاشش این میگوشی خواستم برم مهمونه زلوی تا کتیشه خیلی کار داره خیلی هم کسی کن هم نیترم ای خدا اصلا که تو تراپی هم جواب نیم پنزمین زرسایی که میرن هیچ فرقی نکن خواهم برم استره بسیار بزنم واقعا نریانشو خیلی سخت مایا آن بالایی همهش کتی کاره نیست گیره چی بشه؟ یواش نه باید دسته گیره و نتشی نتشی بابا سلام چی ببینید کردم؟ بابا من چی سری؟ نه درد آه چی optimistici ragazzi come si آشپزخونه من آورده خودش نه یا نومم بالا لباسشویی اوزارم مربوطش خوب میشه؟ نه خوش بشیرم بدم اینه خام تکرام معنیش مگه بفهم مشکل نه لباسشویی و بدم مشکل سیده دفعه میتونیم بگیرش نامونم پشتش تو نفهم راسته؟ خواهم اگه که این تمام خیلی راسته بانه تا من Dad, ma perché lei è stata una grossa cosa? یه میگویی یکی نبیام یکی نبیام میگه اصلا نخوردی که Adesso ralla. اونم نرد Devi mazzolare cosa? Pound di che non accorgo, non voglio non ci accorgo. ایمیلی رسمی خود بگیره تو بگم 2 یورو هی 2 یورو قدر راست که ان بدی 2 یورو ترس تنید که میره زندان بیارم باش از سیکن یا عاشق شدم ما دیدم قشنگ اگر 2 یورو بدون میکن تو شهر بگیری یا چی بگیری تو طالبش
قشنگ نمونه گفتی دیو قشنگ نیستن ماری باگان سر تحت ما قشنگ نیستن قشنگ همیشه در وزینه یه بار گفتم بیا امید قدیرو ما فرار اما یه بار ده همه بی یه بار سن من رو زندگی کنم توی اون نتبلی کنیم نه قصد چه ساختی نمید زلای دوبین هی درو بکا ولی مخوان دونات سخواه که آمنه اولی منو میدونی من یه راستن اصلا من یام بالا اصلا که بودم بیشتر وقت دیگه من شوی کام بیرم یه چهلا آدم بدهی ما بودیم من نمیشه آدم داریم نه آدم بدهی دیگه حرف زور مزه دلنی خواهی داره ترم نار که میزدنی نگاه دوار بیارم های چینی باشه فینا جیر ممنون برای بگم تو خیلی چی بابونی چین ناره بابا 25 میلیون چی آیش کنی؟ لا پلاستیک و روش کردی و چند لیوان آنی بسته جمع کردن این لیوان یا چه دارم؟ بس این قابل زمین یا من چیه؟ بابا میشینی بابا کن لعبه کنی؟ یه دقیقه بشین اوف زده باش وای ستی پستایی یه چیز دیگه بعد پوست پیاز هم سید میزنم تو برای چیزی دستگاه بعد ما چند ماه تلویزیون نرفتم تلویزیون سیستم ده چیز تلویزیونی واقعا بدبخت چونه نه را میگوشی من گوشی نسکسی گوشی نسکسی بازم تلویزیون اخبار زانزانی از گوشی رو حاصل کنم اینترنت وجود داره با اینترنت ایران بسه بازی کنی اینا سیاسی آشپزخونه یه در فیلم یه افسانه نیستی که باید تلویزیون سیستم تلویزیون نه یه چی واجبیه اما یه سال چی واجبیه یک سال خیلی میتونی آمانه من این خیلی مگه نه بدنگاه یک سالی مات سنه ما یک سال یک قلوی داریم نیما بعد یه عمری یه تلاش چلی یه آشپزخونه یه خونه یه توی خونه راست شده این خیلی یه سال آباری بگیره مشکلت چونه؟ نه به نه تو مثلا بینا تلویزیونی بسنم نه آها نیو ممكن نقام خبز وقتی تلویزیون آقام تلویزیون نه یه واجبی ولی اصلا اگر واجبه سیزی نوی کار چه بتگوینی الان چه دخل حالا تا واسه بیلو ما دیم شد این بر هی خدای خیلی سیبو دارم من قصه تا قیمی دارم بیایی شد خیش؟ یک سال درود دیش صبحی منت شنی بیاد سال نه عواسی خودیت منت کنم از کجا آمدم من یادای گنده صبح از این وقت نیست مناسب عواسی بسونه چیزی که زاده زندگی کن خوش مقالت شده وسیله خراچی سینی آرام لباسشون آرام آره سینا مثلا نمیگم یک سال در بسونه سی تو بیرون نگرام بسون بین نگاه گیر تلویزیون نه تلویزیون نه یه چی واجبی ما یک سال چی نوازه و اینترنت ایرانی مثلا یه وسیله بازی کنه دو دقیقه عقب میفته بازی سنه بابا چی داری؟ بابا چی تفنگ سیسی؟ بابا تفنگ نت چی کنه نه باید روش داری
سکا اسمه با اینش اینه با چه شده دست هم این یرا شکست یخ بابا این شکست اصلا درست شکنان سید خب در باید کباش کنید این خوبه؟ ها سال کنید باش کن کاره نیده بابا چقدر سخته اصلا یه سید سی ساعت زمینش داخل یه قرمز این آبی شان جلی کنه راست میکنه. من دوستم بیاد گوش پشمان بگم گوشیم والدینتان بارش کنم خیلی درد با خیلی درد یا بیشتر راست کنم برو اسم من های کنسی پیجا نه سخته گوش می اداغ هم خواهد زخم من استر نه مرد تخم مرغ میخری کنسلش؟ کلونه میخری یا نه؟ نه دلی تخم مرغ میخری کنسلش؟ معیا نه یه چی الان ترسان کنم یا از معیا بگه این منه معیا ما چه؟ اسبه داری کنم داخل یه سی توسی کار من کنم یه سی معیا کاره نداری خیلی؟ خب باشه زوکرش کنم سی کاره زوکرش راست شناسیش نداری کنم یه سی تو باشه باشه تكوتني خلي طب كمان باش خلاصي معايا يا واش بابا بعدها صار يتقدم نوري بيسوس بيرتا دويدا بيرا وش Bien. Karın nerede? Nerede? Karın. انا ما يعرفش لا فضاي كارنا ما أبرأ التلفون درج برنا أنت. بابا ما سكيت سن صار مشي ميت عم مشي انت مشي كان. بخوش يا يا. يقول لك هو بيه. مرسيا. تمام كارنا ها تو كيدش. هم أنا ما تكون كارنا عزوز دايش. يقول خوش يا ما دوستش هي تيجي تنزل باش. بداري.
باشه بخریز ها والا بیو بانسی انا رضا مری صدا درد دارم مری صدا بجام بیو این بچه بخوش سوی خش پژمان چندی ریتن دوباره خواستاری نمیتون نمیشونم ده بسیگو هر چیزی که هیگوی زلوی دوریم بگیشو واقعی اصلا بدونی که مثلا قرد کنی و چی خدا بس من خواهی یه زنی دوری بیارم بیا های آشپزی کنسی مونه مزم کنه اوزام رو برا کنه خب تی بیچه؟ میگونه خب آشپزی خیلی روی آشپز مردی سیس آشپز مرد دی میخواد زنی بیان چیز ظریف و قشنگ آشپزی کنسی مرد بیان سیس کو مردی قیرزم آشپزی قشنگی زنی خیلی قشنگی آشپزی بلیش کو مردی دی آشپزی بلی همه مرد ما نيري بیشتر طایفه ما ایشا بگیم کو مردین دی آشپزی کنه غیر ما بیشتر مرد تو بین پیل ما ماندی نوی کش انتخاب کنی کو پیله ساسبین سویه اونه بلو بمونم گونه کوی باشم ساسبین سی خود مونه چی خواست نسن چی مثلا میخوام زن بیان آشپزی کنی سیسی خلاص تیجی برا بیاش برا بیاش سیسی نه خوب نیترم نه خسته بگیر مرا دیون تیاتا الکی مجی سی خود فاز مجی این همش اشتباه خودی مزاور ما دینه الکی رفتی تا الان یه بار ما عمرت غیر همه یه دفعه اومید سعی میکنم یه دفعه دیوری اومید روز خواستم را میبارست و دیوری اومید کوری بیری بعد هم رو بیسته و یک گیدی و یک سینی اومید تبرکی کوری بیری مکوی من سکار بود سر معیار اصلا کوری بیری من سکار بود سر کار با همیشه همین بونیدت همین سر کار بیرون کرسی ما اگر سکار نبیم الان چی زرشی مثل باجه داریم بعد هم مگو بعد هم سردوزی مردم آرزوشون میره شو برسه کار معتاد نبون من زنی تا لب و سیگار نزیم لب مشروب نزیم هیچ کار خلافی نچم دو هیچ زنی نرفت همیشه ران کارجایی چرا زحمت چشمون بازو خون بخوان علی زنی که تا سعوبت نبی سعیبت نبی بوسنی چه دی فلان هزار بار من دنباله استمون نزیم حالا به دنبالو هر دفعه که چه سیریز داری بگوش میرفت سیریز نمید بخاطر سنه برای مز میرسم یه فیره با بمبقه زندگی کنیم حالا یه بار بگیریم یا با ما زندگی این خرسش دیریزی بود نه حالا یه بار بگیریم نگفتم من چه گفتی؟ این خرسش دیریزی بخواد بکنم اون موقعی شدن دقیقی رفتی تردوی تیبنه شدی تیبنه ما رفتی داره خب یه حرف میزنی یه حرف بشه تا گوش داری تمام زنده ما است مثلا ما طرفدار تیبه خب من طرفدار شدم هزار بار دردش من یه بار دردش کردی من بعد تا موقعی که مریض بود بچه شد تیمو باشون محصول تمیسو کردم همون کردم زفتشو چون تا مریضش خوبی برگشتم آخر دوباره ما به آن بدن یا بیا آن سکار تیبه داری خصوصی دندانی که قدیم نیا فلان کو قدیم اصلا تالا کم کومه سیچ سر ترسی این خرسه هم هیچ وقت میبانه
گفتی میام یه دفعی به مخلصی من کل عمرت یه دفعه مخلصی من 1000 بار نمیم دنبالت یه بار من عمرت همین یه مادما 100 دفعه من دنبال نمیم تا حالا یه دفعه بگو یوم رسونه زدیم هر دفعه من بچه ببینم تا حالا نمیم دیگه سلام من از دوری دیگه من بچه ببینم سگا بگم به چسبه هنر بود خب این خرسایی که روزی که من دارم دوبر نیارم به دردش نیخوره را بعد از دیگه چیزی ندادن در ولی خدماتتون راحت دیگه یک دم شیکل این اشکری که اشرفرت مشت دروی 1000 با طلا مشت درخواست شدم بیام بیابرین سون زنده ایمو گوش نکرد جیریه بیا ایسون بخیرن که ما روشنیدیم شد به خاطر اینه که دوبینه قشنگ کار کنه یخ دوزی چیزی نزنه دیگه اگه از نوادی این کارالت بکنه ای رئیس سونیش عروسی کنی باشه اصلا یه حرفل سنه خب من بخواستم زن بسیرمه ایران تایی 4 تا زن بسونی آقا ایران یکی سیرم این سیرمش مجبوری یا بیا طلاق بسونه یا بیا رضایت بچه مثلا قانونی ثبتش یه حرفلی میشی زنی خام دردی کنه ایران اوری آسر دا چی باید زنده ایمون آقا اشرف این همه زمین کم میشه مبابرم بود با زنده کنم زای بیلل پژن
دوش عضو خواهم حال مقرد بودیم در بس ویدیو است الان صحبی دوباره هیتی میگرد بعد صاف کنه چه نبود اینا منتش کنم اینا بعد کنه منتش میگیر بودیم مشهر در منتش کنم فایده او بمیش این تا مستقل از چه رفتیم اصلا مشکل او ما نداشتیم خیلی خوبه این فکر کنم خیلی مسئله اشرف هم میدونه دلیل یعنی واقعا اینجوریه دلیلش خوش یعنی بالا 1000 بار طالعش گفتم یه بار حسابون زندگیمون نمره بعد دیگه طالع قشنگ درخواست نکردیم اون با گل اومم با شیرینی اومم با هدیه اومم با لباس اومم با همه چی من گفتم بیا بعده باشه قبول دارم من اشتباه شدم ولی وقتی نومه اومده باز کنم اصطلاح ترسناکی دارن سریع گیریه آدم ناراحتی این مشترکین بریم بسون خیلی چی خوبه اگه آدم پای برفتی الان زنازه تره برازیل
پژمان هم واقعا زحمتی چشم الان میرینه خوام تمیز کنم پژمان خواه لباسه بشوره ماشاءالله آقا پژمان خوبه بیا چلی اون آسکو به پاشش بره پژمان ندیده من نابود بیام یه نفر نوشته بیه وارثت پای هاشان خوبی بیه یه وارثت پای منه ای راتیان خونی و حتی نرفتم دویدو فقط ای تامه ولی خوب فکر نکن آید سی بود که راحتی خوب بود داشت بعدا رفتم دنبال عملی
ای فرشل و اینی سعی سکونه بیان خیلی خوب. عالی عالی. انگار هلیکوپترها قیمیه. کثیف نیو؟ خیلی بشو. هاور. شلین یه نیست. باور او شلین نه بیاری دیسرش. مایکو. انا بیا اوه کینه بعد دیسرش. پیجان خالی واصله بوسه مالینه. نبینی ایراده چی بتسه لباسمون بخاطرمون تنابه تو هم نوری ما. فعلا اوضاعمون خرابه. سیمیر خوابوش وسط دیوار شاید چندتر خراب بود. البته میگن کثیفه ولی پژمان حلین. هم بشورمش. ای وای. پژمان داری میفهمی مثلا درخت سوبی یا نه؟ پیوندیه اسکل. یعنی نصفش سکا نصفش بادومه نصفش آلویه. خب بیا برین. پژمان خیلی جیبه خیلی حاضر بورا؟ در شروع میشه. حالا درختی که گفتی نپیوندیدی برا قشنگ وصل به هم. برا بیجر. نصفش آلویه نصفش بادومه.
نظر ما که اشرف یعنی نی آیرو نی هرگرده یعنی چه فکر کن این کنال یه کنال مثلا هیچ که من هم واحد نی کنن سیل نی کنن فکر کنه بیای رو خشم محبوبه چه دست دیده و طرفدارش مو کنال بیده نه دست دیده یعنی نظر ما یه نه که اشرف نی آیلا نه شاید شان نظر توی چیده بود سیم بنویسیم این جریان سنه شاید سفید چی کنیم ستوریه آوری آماده بودیم که زودتر